به نام خالق هستی، راهنمایی پدر پولدار برای ثروتمند شدن، فصل سوم، پارت 1. بهای آموختن چیست؟ اگر فکر می کنید آموزش گران است، باید در جهل و نادانی بمانید. دکتر دولف دیروز. اغلب از من سوال می شود آیا می گویید نیازی نیست کسی به مدرسه برود؟ من هم با تأکید پاسخ می دهم خیر، من این را نمی گویم. امروزه آموزش و تعلیم و تربیت بیش از قبل اهمیت دارد. منظور من این است که نظام آموزشی نسبت به زمان عقب است. این نظام در واقع همان نظام و صنعت آموزش قدیمی است که سعی در غلبه کردن به عصر اطلاعات دارد و متاسفانه این کار را به خوبی انجام نداده است. بر اساس نظریات مورخان اقتصادی در سال 1989 که دیوار برلین فرو ریخت و گستره جهانی اطلاعات غالب شد، عصر صنعتی پایان یافت و دوران اطلاعات به طور رسمی آغاز شد. نمونه ای از نمودار تغییرات ساده این عصر را در زیر مشاهده می کنید. عصر صنعتی، امنیت شغلی، کار برای زندگی، تک حرفه‌ای بودن، طرح‌های مشخص، پرداخت، بازنشستگی، مسئولیت کارفرما، تأمین اجتماعی معین، خدمات درمانی معین، اولویت در دارایی و سرمایه، پرداخت اضافات بر اساس مدت، تصرف، عصر اطلاعات، امنیت مالی، مشاغل آزاد، چند حرفه بودن و تخصص داشتن، توزیع مشخص طرح‌های پرداخت مستمری، مسئولیت کارمند، تأمین اجتماعی نامعین، خدمات درمانی نامعین، اولویت در بدهی و قرض، بالا رفتن پرداخت بدهی. بسیاری از کارفرمایان به دنبال نیروی جوان با کارایی بالا و توقع کم هستند. چرا امنیت شغلی را نمیتوان به منزله مشکل دانست؟ پدر و مادرم در دوره رکود و کسادی بزرگ رشد کردند. به نظر می رسد که این واقعه تاریخی دیدگاه عاطفی و ذهنی آنان را تحت تاثیر قرار داده است. به همین دلیل هم اغلب تاکید می کردند که نمره خوب اهمیت زیادی در یافتن یک شغل خوب و امن دارد. با نگاهی به اقتصاد امروزی در میابیم که مشکل مشاغل بسیار است. کارفرماها در پاسخ سوال به شما میگویند که ناامیدانه در جستجوی کارمند خوب هستند. امروزه مسئله مهم امنیت مالی است، نه امنیت شغلی. به طور کلی می توان علت را در تغییر نحوه پرداخت برای بازنشستگی از کارفرما به کارمند، تغییر طرح‌های پرداخت مستمری و مزایای عصر صنعتی به طرح‌های عصر اطلاعات و طرح‌های توزیعی آن جستجو کرد. طرح‌های تعریف شده توزیع مستمری و مزایا امروزه با 3 مشکل اساسی مواجهند. یکی از این دلایل آن است که باید وجوهی را امروز برای آتیه خود بپردازد و اغلب کارمندان علاقه‌ای به این ندارند چون این پول را امروز نیاز دارند. دومین مشکل این است که بسیاری از طرح‌ها و برنامه‌ها به بازار سهام منضم هستند و از این بازار تأثیر می‌پذیرند. به این معنا که اگر بازار سهام رونق داشته باشد، دریافت‌ها بالاست و در صورت سقوط بازار سهام همانند آنچه در سالهای اخیر مواجه بوده ایم، دریافتی کارمندان نیز کاهش می‌یابد. سوم اینکه بیشتر طرح‌های توزیع مستمری به افراد بازنشسته در زمان بازنشستگی آنان به کار نمی آید. برای مثال فرد بازنشسته‌ای که 85 سال دارد با طرح‌های بازنشستگی مواجه می شود که
تضعیف شده اند و در عمل کارفرمای سابق او هم در قبالش هیچ گونه تعهدی ندارد. برعکس با طرح‌های پرداخت دوران صنعتی کارفرما موظف بود که فرد کارمند را صرف نظر سن تا زمان مرگ مورد حمایت خود قرار دهد. منظور جوامع غربی است. بزرگترین نگرانی من برنامه‌های تأمین اجتماعی دولت و برنامه‌های درمانی آن است. به طور یقین می‌دانید وقتی سیاستمداران به رقابت می‌پردازند برای حفظ و بقای خود قول پایداری قوانین را می‌دهند و به همین دلیل طرح‌ها و برنامه‌هایشان با مشکل مواجه می‌شود. از این دو مورد نظام درمانی و تهدیدی که نسبت به آن در آمریکا وجود دارد بیش از هر چیز موجب نگرانی من شده است. برای ادامه خواندن کتاب لطفاً تا اینجا آمده اید مرا لایک و به دوستان خود معرفی کنید. هرچه سن ما بالاتر می رود و پیرتر می شویم شاید به نظر مخارج زندگیمان کمتر شود، ولی مخارج درمانی سر به فلک می زند. در واقع شاید هزینه درمان یک بیماری خطرناک از پول خرید یک خانه هم بیشتر باشد. امروزه یکی از دلایلی که بیشترین ورشکستگی ها را به دنبال دارد ضعف برنامه‌های مدیریتی نیست، بلکه بیماری های خطرناک دوران سالمندی است. به تازگی یکی از دوستان من در حادثه تصادف مجروح شده است. این فرد به عنوان تنها نانآور خانواده که فاقد بیمه مناسب درمانی بود مجبور شد همه چیز خود را بفروشد. بدتر از همه در این میان دختر کوچکش نیز مبتلا به بیماری خونی شد و اکنون خانواده برای حمایت او به دنبال افراد خیر و نیکوکار می‌گردند. زمان عقب ماندگی چیست؟ دلایل زیادی برای این گفته وجود دارد که ما امروزه در عصر اطلاعات نیاز بیشتری به آموزش و تحصیلات نسبت به آموخته‌های قدیمی خودمان داریم. در دنیای تجارت دو صنعت آموزش و ساختمان دارای بالاترین تاثیر و عقب ماندگی است. مفهوم زمان تأخیر این است که در یک زمان به تفاوت بین مفاهیم تفکر جدید و پذیرش آن به وسیله همان صنعت اشاره می کند. این زمان در صنعت رایانه به 1 سال می رسد. در صنعت هوافضا این زمان به 2 سال می رسد. معنای این واژه ها آن است که 2 سال طول می کشد تا اندیشه جدید در زمینه صنعت هوافضا ایجاد و توسط همان صنعت هم پذیرفته شود. در مورد صنعت ساختمان آموزش این زمان به حدود 50 سال رسیده است. به همین دلیل شک دارم افرادی که برای رسیدن به این تفکرات در اندیشه پایان یافتن دوره صنعتی هستند تا سال 2040 به این تفکرات دست یابند. بسیاری از اولیا فرزندانشان را از مدرسه ها بیرون می آورند تا به آنها آموزش خانگی بدهند. البته زمان عقب ماندگی نه تنها در مورد صنایع بلکه در مورد افراد نیز به کار می رود. در عصر صنعتی فرمول نسبیت انیشتین E=mc² است که فرمول مطرح آن دوره به شمار می آید. در طول دوران صنعتی 2 ابرقدرت وجود داشتند که مردم همواره از درگیری جنگ هسته‌ای بین این دو می ترسند. در دوران تبادل اطلاعات وبسایت جهانی مسئولیتی روی دوش افراد نینداخته است. البته قوانین مور مسئولیت دارند. بر اساس این قوانین فناوری و اطلاعات به سرعت رو به پیش رفتند. تعریف امروزی این قانون این است که اطلاعات و فناوری هر 18 ماه یک بار مضاعف می شود. یعنی ما هر 18 ماه یک بار باید اطلاعات خود را 2 برابر کنیم. در غیر این صورت باید بپذیریم که از پیشرفت زمان عقب هستیم. بنابراین در عصر اطلاعات اهمیت سرعت آنچه می آموزیم بیشتر از ماهیت آموخته های ماست.
به همین دلیل هم کسب اطلاعات از افرادی که اطلاعات قدیمی دارند خطرناک است. به عبارت دیگر، معنای قدیمی در عصر اطلاعات به مدت 18 ماه قدیمی بودن است، نه بیشتر. شما هم به دنبال دریافت پاسخ و نصیحت افرادی نیستید که زمان عقب ماندگی دارند و پاسخهایشان قدیمی است. شاید پاسخهای قدیمی درباره بازیهای بی اهمیت میلیونرها به کار رود، ولی در دنیای واقعی امروزه کاربردی ندارد. اطلاعات مورد نیاز در مورد عصر تبادل اطلاعاتی چیست؟ پدران من هر دو به گونه‌ای تحصیل کرده های بزرگی هستند. به عبارت دیگر، همان گونه که در کتاب‌های قبلی هم اشاره کردم، آنها چیزهایی را آموختند که فکر می‌کردند اهمیت دارند، اما همانها را آموزش ندادند. در زیر فهرست و خلاصه آموزش هایی است که من از هر دو پدر یاد گرفتم. اگرچه تفاوت‌های بسیاری در نوع آموزش دیده می شود، برای مثال آموزش موسیقی و هنر، آموزش‌های معنوی، آموزش‌های جسمی همه دارای اهمیت هستند، اما ما مطالعات اساسی آموزشی را در زیر فهرست کرده ایم که برای دستیابی به حداقل رفاه و امنیت در دوران اطلاعات ضروری است. 1. آموزش‌های مدرسه‌ای، آموزشگاهی. در این قسمت خواندن، نوشتن و انجام دادن محاسبات ریاضی و عددی را می‌آموزیم. 2. آموزش حرفه‌ای. در این قسمت می‌آموزیم تا مهارت‌هایی را به کار گیریم که برایمان منفعت مالی داشته باشد. به طور نمونه پزشک، وکیل، لوله‌کش، برقکار یا معلم باشیم. 3. آموزش‌های مالی. در این قسمت می‌آموزیم چگونه پول را به کار گیریم تا بهترین کارایی را برایمان داشته باشد. واضح است که هر سه نوع این آموزش‌ها مهم و ضروری است. اگر کسی قادر به خواندن و نوشتن و انجام دادن محاسبات نباشد، زندگی برایش دشوار خواهد شد. متاسفانه بسیاری از دانش آموزان امروزی مدرسه را در حالی ترک می کنند که در این سه زمینه هیچ مهارتی کسب نکردند. در سال 2000 در آریزونا مقاله‌ای با این عنوان منتشر شد: ممانعت از تحصیل هزاران دانش آموز در لس آنجلس. در بررسی مقاله به نکات زیر پی برده ایم. دومین و بزرگترین مدرسه ملی از لحاظ نظام آموزشی امسال با مسائلی مواجه شد که منجر به افت تحصیلی تعدادی از دانش آموزان شده است. مدیران و مسئولان منطقه مدارس متحدالشکل در لس آنجلس انتظار داشتند 1/3 از کل 711,000 دانش آموز و یا در واقع 237,000 نفر را از تحصیل محروم سازند، ولی سیاست‌های پیشرفت باعث شد بدون توجه به این که افت تحصیلی مدرسه ها را فلج می کند، همه چیز راحت تر در نظر گرفته می شود. این مسئله صحت دارد چون حدود 1/4 از 1 میلیون دانش آموز فاقد مهارت اساسی خواندن و نوشتن و فعالیت‌های محاسباتی لازم بودند و میبایست از تحصیل محروم میشدند. اما مقامات آنها را پذیرفتند، آن هم به این دلیل که چون منع از تحصیلات موجب فلج شدن مدارس میشد. تعجب میکنم برای دانش آموزی که فاقد آموزش لازم برای زندگی است این گونه پذیرفته شدن چه معنایی دارد؟ این یک نمونه از عقب ماندگی در صنعت آموزشی است. بیشک دانش آموزان تغییر کردند، ولی نظام آموزشی برای آموزش و تدریس از روش‌های سنتی خود بهره می‌گیرد. من مدرسه را کسل کننده و بی ربط می‌دانستم. به توصیه پدر و مادرم در جهت کسب نمره خوب انگیزه مناسب برای بیشتر درس خواندن من نبود. آموزش‌های مدرسه‌ای امروزه بیش از هر زمان دیگر دارای اهمیتند، اما نظام آموزشی ما با گذشت زمان پیشرفت نکرده است.
بنابراین وقتی در انتظار تغییر نظام آموزشی نشسته ایم، آموزش‌های مدرسه‌ای دانش آموزان نیز قربانی شده است. پدرم زمانی رئیس اتحادیه دبیران در هاوایی بود. متوجه شدم این تشکل‌ها چه اندازه برای دبیران مهم بود و البته با بسیاری از مسائل مورد توجه آنها نیز آشنا شدم. با دانش آموزان بسیاری نیز هم فکر شدم و دریافتم فقدان آموزش کافی، آن هم در زمانی که آموزش از هر زمانی حیاتی تر است، در طولانی مدت چه آثاری خواهد داشت. حال اگر دوباره به آموزش حرفه‌ای بنگریم، خواهیم دید تا چه اندازه اهمیت دارد. برای مثال، فردی که با داشتن دیپلم دبیرستان بدون هیچ تجربه خاصی ساعتی $10 درآمد دارد، ولی اگر همین فرد به مدرسه آموزش برق بپردازد، میتواند به راحتی ساعتی $50 یا بیشتر به دست آورد. وقتی شما $40 ما به تفاوت در 8 ساعت روزانه ضرب کنید، سپس در 5 روز هفته، 4 هفته در ماه و 12 ماه در سال تا 40 سال ادامه دهید، متوجه می شوید که سرمایه گذاری آموزش حرفه‌ای یکی از بهترین سرمایه گذاری هایی است که در زمان و درآمد کرده اید. حال وقتی می بینید که یک پزشک بالغ بر 10 تا 15 سال از عمر پس از دبیرستان خود را صرف حرفه‌ای شدن در کارش می کند، درآمد بالای اون نسبت به دیگران نباید برایتان سوال برانگیز باشد. صرف نظر از اینکه بخواهیم دکتر شویم یا دربان و یا اینکه در مدرسه خوب تلاش کنیم یا نه، همه ما باید از مجموعه از آموزش اصول مالی را بدانیم. چرا؟ چون گذشته از هر آنچه که انجام می دهیم یا می شنویم، همه با پول سر و کار داریم. من اغلب نگران این موضوع هستم که چرا ما در مدارس خود به دانش آموزان مسائل پولی را آموزش نمی دهیم و آموزش درباره پول را نداریم. روی نمره و کارنامه تاکید زیادی می کنیم و حال آنکه بانک ها هیچگاه کارنامه من را نخواستند. من بارها این سوال را از مدرسه می پرسم و آنها هم چنین پاسخ می دهند. ما در مدرسه اقتصاد آموزش می دهیم و بسیاری از دانش آموزان نحوه سرمایه گذاری در بازار سهام را می آموزند. همچنین برای دانش آموزان علاقمند به امور تجاری برنامه آموزشی تجاری هم داریم، اما من همچنان بر این باورم که افراد در چنین نظامی آنچه را می‌دانند یاد می‌گیرند و بیشترین تلاش خود را هم می‌کنند. با این همه اگر شما از کارشناس بانک سوال کنید، به شما خواهند گفت که بیشتر دنبال گزارش بازار سهام شما هستند یا نمره‌های دانش آموز در درس اقتصاد. به قول دوستم دولف دیروز، اگر فکر کنید که هزینه آموزش بالاست، در واقع برای جهل و نادانی خود کوشیده اید. برای بیشتر افراد، چه دارای تحصیلات عالیه باشند یا نباشند، دانسته ها نیست که هزینه سازند، بلکه فقط اطلاعات کافی آموزشی است که برایتان پرهزینه است. بهتر است نمونه‌ای در زمینه فقدان آموزش درباره مالیات ذکر کنیم. اغلب فکر می‌کنیم مالیات بالاترین هزینه است که متحمل می‌شویم. ما در زمینه کسب درآمد، خرج کردن، پس‌انداز کردن، سرمایه گذاری کردن و حتی مرگ متحمل پرداخت مالیات هستیم. حال مالیات پرداختی توسط یک کارمند را با مالیات پرداختی توسط یک تاجر مقایسه کنید. میزان مالیات پرداختی در طول 40 سال متناوب است. یکی از دلایلی که بسیاری از افرادی که به مدرسه میروند نمره خوب میگیرند و برای به دست آوردن کار مالی مناسب در حال تلاش هستند، این است که بیشتر پول آنها دست دولت است، آن هم دولتی که یا به ما آموزش میدهد یا آموزش را از ما دریغ میکند. البته مالیات در دنیای آموزش
آموزش مالی موضوع کوچکی است. حال هزینه فردی را محاسبه کنید که نمیتواند گزارش مالی را بخواند و درباره گزارش مالی و ماهیت آن اطلاعات کمتری دارد، یا کسی که تفاوت بین دارایی و بدهی را نمیداند. بدهی بد و خوب را هم تشخیص نمی‌دهد. از برابری بدهی و دارایی چیزی نمی‌داند و تفاوت بین درآمد غیر مستقیم، درآمد حقوق و درآمد سهام را هم نمی‌داند. فقدان همین اطلاعات اساسی مالی است که موجب تخریب هوش و ادراک مالی افراد می‌شود. فقدان استعداد و درک مالی است که موجب می شود بسیاری از افراد متخصص کار و فعالیت بسیاری می کنند و پول زیادی هم به دست می آورند، ولی از نظر مالی پیشرفتی نمی کنند. این افراد ممکن است امنیت شغلی خوبی داشته باشند، ولی بسیاری از آنها هرگز امنیت مالی نخواهند یافت. پدر ثروتمندم اغلب میگوید هوش و استعداد مالی این نیست که چه اندازه پول به دست میآوریم، بلکه چگونگی حفظ و نگهداری آن پول، چگونگی نفع ما از آن پول و تعداد نسل‌هایی که پول را به آنها انتقال میدهیم توسط هوش مالی تعیین میشود. یکی از دلایل اصلی که افراد فقیر و متوسط زندگی را با عقب ماندگی مالی شروع می کنند این است که پدر و مادر آنها برایشان چیزی باقی نگذاشتند و آنها وارث مالی نیستند. در چنین وضعیتی برنامه ریزی برای کار، دستمزد و دستیابی به خواسته ها بسیار دشوار می شود. من به این دلیل با چنین وضعیتی آشنا هستم که پدر و مادرم چیز زیادی برای بچه‌هایشان باقی نگذاشتند، در حالی که پدر ثروتمند میلیون‌ها دلار برای فرزندانش باقی گذاشت تا زندگی را آغاز کنند. میگویند جان کندی پس از مرگش صدها میلیون دلار برای خواهرش کارولین کندی و بچه‌هایش باقی گذاشت. لحظه ای فکر کنید اگر شما صدها میلیون دلار پول داشتید چه شروع متفاوتی پیش رو داشتید. در این صورت به غیر از بیدار شدن و سر کار رفتن چه کار دیگری می کردید؟ آموزش مالی اولیه گاهی از من می پرسند برای دانستن مسائل مالی چه باید کرد؟ اغلب پاسخ می دهم از بانک خود سوال کنید که برایش کدام مسئله مالی اهمیت دارد. بعد متوجه خواهید شد که چه چیزی از دیدگاه مالی برایتان مهم است. به همین دلیل هم یکی از بهترین اشتباهاتی که مرتکب شدم همان نمره‌های بد دبیرستان بود. اگر به دلیل نمره‌های بد دبیرستان نبود هرگز متوجه نمی شدم که بانکدار من به نمره‌های خوبم اهمیتی نمی دهد. او فقط درباره وضعیت مالی من میپرسد و همانطور که گفتم بیشتر دانش آموزان در حالی مدرسه را به پایان میرسانند که نمیدانند صورت وضعیت مالی چیست. بیشتر مردم به راحتی ورقه صورت وضعیت مالی را که بانک به آنها میدهد پر میکنند، در حالی که میتوانند صورتهای مالی را ارائه دهند که خودشان تهیه کردند. به همین دلیل هم به جای متقاعد کردن بانک در وام دادن به این میاندیشند که وام گرفتن یعنی درخواست پول از دیگران. همیشه به خاطر داشته باشید کار بانک این است که به شما پول بدهند، نه اینکه پاسخ رد و منفی بدهند. بانک با وام دادن کسب درآمد می کند، به این معنا که وقتی از بانک پاسخ منفی می شنوید درست مثل این است که معلمی به دانش آموزان بگوید شما نمره قبولی نگرفته اید و مردود شده اید. به جای اینکه از دست مسئول بانک عصبانی شوید باید از او بپرسید کجا اشتباه کرده اید و چگونه می توانید صورت حساب مالی خود را که در واقع هنگام فارغ التحصیلی یکی از واقعی ترین گزارش های زندگی شما محسوب می شود بهبود دهید. نکات مهم در صورت حساب مالی. افراد مختلف در صورت وضعیت مالی به دنبال نکات متفاوتی می گردند.
همان گونه که در کتاب‌های دیگرم گفتم، خواندن صورت مالی همان خواندن داستان زندگی شخصی افراد است، چون با مطالعه آن متوجه می‌شویم که فرد باهوش و زیرک و یا فرد معمولی چه رفتاری با پول دارند. در زیر نمونه ای از موارد که پدر ثروتمند به من آموخت ذکر شده است. من از روی صورت نقدی که تهیه کردم آموزش صورت‌های سرمایه گذاری و پایه و اساس آنها را شروع کردم. انواع سگانه درآمد. کسانی که سایر کتاب‌های مرا خوانده اید به خوبی به یاد می‌آورید که پدر ثروتمند اهمیت 3 نوع مختلف درآمد را به من آموخت. این 3 نوع درآمد کسب، بازنشستگی از کار افتادگی و درآمد بورس و اوراق بهادار است. امروزه با نگاه کردن به ستون درآمد گزارش مالی هر فرد می توانم اظهار نظر کنم که این فرد پولدار، فقیر یا متوسط الحال است. گزارش مالی زیر مربوط به شخصی است که مدیریت پول او شبیه فرد فقیر یا متوسط است. علت هم این است که تنها محل درآمد وی کسب و کار است که در این مورد خاص حقوق است و این سخت‌ترین راه برای پولدار شدن است. به این دلیل که افزایش درآمد فوق‌العاده از طریق حقوق توسط دولت تقریباً غیر ممکن است و دلیل دیگر اینکه با توقف کار کسب درآمد نیز متوقف می شود. این گزارش مالی از صورت نقدی 101 گرفته شده است که چگونگی کار کرده صورت مالی را نشان می دهد. درآمد. افراد فقیر روی حقوق این قسمت تاکید می کنند. حقوق، بهره، سود سهام، تقسیم شده، املاک، تجارت. طرف حساب شما: درآمد بازنشستگی، نقدینگی حاصل از بهره به اضافه سود، تقسیم شده به اضافه املاک، تجارت و کار و درآمد کلی. هزینه ها شامل مالیات ها، رهن خانه، اقساط مدرسه، هزینه خودرو، پرداخت اعتباری، پرداخت خرده فروشی، سایر مخارج، مخارج فرزندان، اقساط خودرو. تعداد فرزندان، هزینه و مخارج هر یک از فرزندان، جمع کل مخارج، نقدینگی ماهیانه و پرداخت چک. ترازنامه: دارایی ها و بدهی ها که دارایی ها، اندوخته ها، املاک، تعداد سهم پیش پرداخت، ارزش هر سهم بهای تمام شده، بدهی ها، رهن خانه، وام مدرسه، وام خودرو، کارت‌های اعتباری، بدهی جز، تعهدات، وام بانک. صورت مالی زیر مربوط به فردی است که فرصت هرچه بیشتر ثروتمند شدن را داشته است. چرا؟ چون او فردی است که دارای درآمد بازنشستگی از طرف دولت که شامل کمترین مالیات و درآمد بورس و اوراق بهادار، سهام و سپرده سودآور و سایر سرمایه‌گذاری‌های سوددار نیز بوده است. چرا؟ چون او فردی است که درآمد فردی دارد که با اقدامات و تصمیمات خود ثروتمند شده است. صورت وضعیت مالی. درآمد نقدینگی. افرادی که به این قسمت ها توجه می کنند ثروتمندتر می شوند. حقوق، بهره و سود، سود سهام تقسیم شده، املاک، درآمد امور بازرگانی. طرف حساب: درآمد بازنشستگی، وجوه نقد حاصل از بهره به اضافه سود، سهام به اضافه سود امور بازرگانی، درآمد کلی. هزینه ها شامل مالیات ها، رهن خانه، اقساط مدرسه، مخارج خودرو، پرداخت اعتباری، سایر مخارج، مخارج فرزندان، اقساط خودرو. ترازنامه: دارایی ها و بدهی ها، اندوخته ها، سهام املاک، تعداد سهم پیش پرداخت، ارزش هر سهم بهای تمام شده،
رهن خانه، وام مدرسه، وام خودرو، کارت‌های اعتباری، بدهی جزء، رهن، تعهدات، بدهی تجاری، وام پرداختی. فرزندان کندی هرگز نیاز به کار نداشتند. هرگز پرداخت قسطی و چک را تجربه نکردند. چرا؟ چون کندی بزرگ می‌دانست درآمد بازنشستگی و سهام و اوراق بهادار درآمد ثروتمندان است. اگرچه فرزندان کندی کار کردن را انتخاب کردند، نیازی به این کار نداشتند. اگر شما 100 میلیون دلار درآمد سهام داشته باشید، بدون شک همانند ثروتمندان و مشاهیر عمل و زندگی می کنید. یکی از دلایل اهمیت بازی صورت نقدی این است که در آن یاد می گیریم چگونه درآمد حاصل از حقوق را به بازنشستگی و سود سهام و اوراق قرضه تبدیل کنیم. ثروتمند شدن بر اساس درآمد حقوق کاری غیر ممکن است. متاسفانه بیشتر افراد هم سعی می کنند از این طریق پولدارتر شوند. بیشتر برندگان قرعه کشی هم ورشکست می شوند، چون نمی توانند درآمد حقوق و کسب را به درآمد بازنشستگی یا سهام و اوراق بهادار تبدیل کنند. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.